من ابتدا سعی میکنم بخش پرسش و پاسخ رو. خب دوستان، تازه نصف ویدیو رو تموم کردم زیرنویسش. چه دیره چیلاس؟ سالهای مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوش. داخل این قارم کلا موجود زنده نیست چون راستاق وجود نداره. والله والله من سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. الان ساعت 5 صبح هستیم و هنوز بیدارم و مشغول زدن زیرنویس و واقعا کار زیرنویس ویدیو خیلی مشکلیه و شاید اینو هم دیده باشین که زیرنویس من یک ذره البته نسبت به سایر کانال ها درصد خطای کمتری داره که حالا سعی میکنم که با چند تا از نرم افزارها و هوش مصنوعی این کار رو انجام بدم. به خاطر همین یک ویدیو حدود 4 الی 5 ساعت طول میکشه تا زیرنویسش کامل بشه. من ابتدا سعی میکنم بخش پرسش و پاسخ رو زیرنویس کنم، چون حالا داخل شهرستان لردگان قطعی برق داریم و لپتاپ هم باتریش خراب شده. لپتاپ هم مال یکی از رفیقام هستش، خاطر همین میترسم بخش پرسش و پاسخ به صورت کامل زیرنویس نشه. خاطر همین ابتدا سعی میکنم این بخش رو زیرنویس کنم. واقعا سخت، مشکلی. حدود 1 ساعت دیگه هم باید برم ابوالفضل رو سوار ماشین کنیم و به سمت مدرسه حرکت کنیم. خب دوستان، تازه نصف ویدیو رو تموم کردم زیرنویسش رو و الان هم بریم ماشین رو روشن کنیم و به سمت مدرسه حرکت کنیم. حدود 1 ساعت و نیم باید توی جاده باشیم. آی خودم، هوا هم سرده. فضل همراه خودم ببرم. هنوز خوابی. یالا خوبی؟ توتی ها؟ از چشام معلومه بیخوابی زیادی رو دارم تحمل.
Sesi direç biraz. من مریضی سیتیلی سنی کامشونه راما تا سی دیگه بریم بشینیم دوستان حالا این شلوغی زاده رو چی میبینید به خاطر اینه که یک نفر فوت شده و اینا هم میخوان برن مراسم تشییع جنازه. دوستان حالا همین تازه از مدرسه برگشتم و دارم بقیه ویدیو رو زیرنویس میکنم. یه هم نزهیش یه سورم آبه نه کم عقلی دور پارس نه آمان سیش قرآن سیش اگه بخواست آمان گم سات دیر در واسه عادي سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. بعد از اومدن از مدرسه حالا سعی کردم چه زیرنویس ویدیو رو تکمیل کنم و بعد از اون به کافه رفتم تا داخل کافه مسابقه فوتبال تیم محبوبم یعنی پرسپولیس رو تماشا کنم که خدا رو شکر تیم پرسپولیس تونست با نتیجه 2-0 بازی رو ببره و وقتی به خونه اومدم از شدت خستگی بیهوش شدم و خوابیدم و حدود نیم ساعت پیش بود بیدار شدم و بعدش رفتم یک دوش گرفتم و لباسامو شستم. میخوام درباره یک موضوع مهم باهاتون صحبت کنم. همونطور که میبینید در سایر کانال های اشاری خشونت علیه زنها واقعا زیاد هستش و شاید این سوال براتون پیش بیاد که آیا واقعا خشونت خانگی و اجتماعی بین علیه زنها در زوامع اشاری وجود دارد یا نه؟ من نمیخوام درباره کانال های اشاری صحبت کنم و میخوام واقعیت رو به شما دوستان عزیز بگم، اون رو که من خودم به چشم دیدم و مشاهده کردم. حالا واسه این که یک متن خوب ازش در بیاد یادداشت کردم و میخوام از روی یادداشت بخونم.
خشونت خانگی و اجتماعی در جوامع عشایری و روستایی همانند بسیاری از مناطق دیگر به دلایل فرهنگی، اجتماعی و اقتصادی میتواند شایع باشد. با این حال نوع و شدت خشونت در این جوامع تحت تاثیر عوامل خاصی قرار دارد که به دلیل ویژگی‌های فرهنگی و ساختار زندگی این مناطق ممکن است متفاوت باشد. حالا انواع خشونت در جوامع عشایری و روستایی رو واسهتون میگم. خشونت فیزیکی، ضرب و ضرب به دلیل اختلافات خانوادگی مانند نافرمانی زن یا عدم توانایی در انجام وظایف مورد انتظار خانواده. دوستان، من خودم به چشم دیدم مردانی رو که به خاطر اینی که زن ازشون نافرمانی کرده بود رو کتک میزدن و من هر چقدر میخواستم جلوشون رو بگیرم نتونستم. یا اینکه داخل یک جمع نشستیم، یک خانم صحبت میکنه و اون خانم توسط شوهرش تحقیر میشه. این نوع خشونت، یعنی خشونت فیزیکی، اغلب عنوان راه حل در برابر مشکلات دیده می شود و به طور فرهنگی پذیرفته شده است. حالا قبل از این که ادامه صحبت هامون رو کنم در این باره، میخواستم بگم خدا رو شکر در حال حاضر تعداد این خشونت ها روز به روز در حال کاهش هستش و کمتر شاهدین هستیم که زنها توسط مردان کتک بخورن. خشونت روانی، تحقیر یا توهین مداوم به زنان و کودکان، نادیده گرفتن نیازهای عاطفی و روانی زنان که باعث احساس بی‌ارزشی و انزوا می شود. متاسفانه در جوامع عشایری و روستایی مرد سالاری حکم فرمایی میکنه و اگر همونطور که میبینید داخل کانال های عشایری نمیبینید که یک مرد زن خودش رو بغل کنه و ببوسه و بهش محبت نشون بده، ولی برعکس شاهد این هستیم که اونها رو تحقیر میکنن و یک آسیب روانی به اون زن وارد میکنن که واقعا جای تأسف داره. و اینکه همسر خودشون رو با یک زن دیگر مقایسه میکنن و میگن فلان زن از تو بهتره، از تو خوشگلتره، از تو بهتر کارهای خونه رو انجام میده، بهتر از تو آشپزی میکنه. خشونت اقتصادی، محروم کردن زنان از دسترسی به درآمد، زمین یا منابع مالی. وابسته نگه داشتن زنان به مردان خانواده از نظر اقتصادی. در جوامع عشایری و روستایی متاسفانه پذیرفته شده که زنها نباید کار کنند یا کار اداری داشته باشند، چون حس میکنن که اینجور با کار کردن زن بی احترامی به مرد هستش. خشونت اقتصادی رو چه گفتیم؟ خشونت جنسی، ازدواج‌های اجباری یا زود هنگام که زنان را مجبور به
روابط جنسی ناخواسته می کنند. دوستان، همین 2 روز پیش متاسفانه در روستای ریک که حدود 25 کیلومتری شهرستان لردگان هستش، یه دختر زبان به خاطر اینکه خانوادهش اونو تحت فشار گذاشتن که با یک فردی که دختر دوستش نداشته بود ازدواج کنه، خودکشی کرد. روز به روز به آمار خودکشی در شهرستان لردگان اضافه میشه. خشونت اجتماعی در این جوامع. خشونت اجتماعی در جوامع عشایری و روستایی شامل محدودیت‌هایی است که جامعه به زنان تحمیل می‌کند. محدودیت در آموزش و تحصیل. برخی خانواده‌ها معتقدند که تحصیل دختران ضروری نیست، زیرا وظیفه اصلی آنها ازدواج و کارهای خانه است. دخترانی که بخواهند تحصیل کنند ممکن است با فشار یا تهدید مواجه شوند. بذارید من خودم یک مثالی بزنم از خانواده خودم، از فامیلای خودم. دختر عموی خودم واقعا از نظر هوش و تحصیلات عالی بود و ذهن خیلی خوبی داشت، ولی متاسفانه عمو به خاطر همین دیدگاه سنتی اجازه نداد که دخترش ادامه تحصیل بده و اون دختر از تحصیل انصراف داد و ترک تحصیل کرد. محدودیت در حضور اجتماعی. زنان معمولاً از شرکت در تصمیم‌گیری‌های محلی، حضور در اجتماعات یا کار در بیرون از خانه منع می‌شوند. یک مثال دیگه واسهتون میزنم. مثلا وقتی ما به مهمانی دیشب رفتیم، خانم ها به خودشون حالا اجازه نداشتن یا به خودشون اجازه ندادن که وارد اون مهمانی بشن و یا در اینکه در یک جلسه با مردان کنار هم بنشینن و روی یک سفره غذا بخورن. و یه چیز جالبی هم بهتون بگم، موقعی که یک مهمانی در جوامع عشایری حالا ایجاد میشه، بعد از خوردن غذا توسط آقایون خانم ها غذا میخورن، یعنی ابتدا مردان غذا میخورن و سپس خانم ها، که این نشون میده جایگاه زنها در جوامع عشایری نسبت به مردان خیلی پایین تر هستش. فشارهای اجتماعی باعث می شود زنان به سختی بتوانند از حقوق خود دفاع کنند. مثلا یک زن اگر بخواد حرفی بزنه، مردان میگن تو یک زنی پس چیزی نگو. نابرابری در برخورد اجتماعی. زنان ممکن است برای رفتارهایی که در مردان پذیرفته شده است مجازات شوند، مانند صحبت کردن با افراد غریبه. نگاه جامعه به زنان مطلقه یا بیوه معمولاً منفی است و آنها را تحت فشار قرار می‌دهد. علل شایع خشونت در این جوامع باورهای فرهنگی و سنتی. بسیاری از مردان معتقدند که زنان باید تابع باشند و حق اعتراض نداشته باشند. خشونت به عنوان راهی برای کنترل زنان یا حل مشکلات تلقی می شود. نبود آگاهی و آموزش.
بسیاری از افراد از حقوق انسانی و قانونی زنان اطلاعی ندارند. آموزش ناکافی درباره روابط سالم باعث تداوم چرخه خشونت می شود. فقر و فشارهای اقتصادی. شرایط اقتصادی سخت می تواند تنش‌ها را در خانواده‌ها افزایش دهد و به خشونت منجر شود. زنان اغلب اولین قربانیان در مواجهه با این فشارها هستند. یادم میاد یک نفر از فامیلای من دچار ورشکستگی شده بود و فشار اقتصادی زیادی روی خانوادهش بود و این فشار اقتصادی اینقدر بالا بود که این مرد هر روز خانواده خودش رو اذیت می‌کرد و کتک می‌زد و میخواست عصبانیت خودش رو روی همسر و بچه‌هاش خالی کنه. نبود قوانین یا اجرای ناقص آنها. در بسیاری از موارد زنان به دلیل نبود دسترسی به قانون یا حمایت اجتماعی نمیتوانند از خشونت شکایت کنند. مثلا یک نفر در یک روستای دور افتاده، یک خانم و چه وسیله نقلیه نداره و نمیتونه وارد یک شهر بشه، نمیتونه از شوهر خودش یا از یک مردی که او رو کتک زده و آزار اذیت کرده شکایت کنه. حتی اگر هم قانونی وجود داشته باشد ممکن است جامعه محلی از آن حمایت نکند. پیامدهای خشونت برای زنان و جامعه. اولین پیامد جسمی و روانی هستش. آسیب‌های جسمی جدی مانند شکستگی، کبودی یا حتی مرگ. اختلالات روانی مانند افسردگی، اضطراب یا PTSD. پیامدهای اجتماعی. انزوای زنان و کاهش مشارکت آنها در جامعه. تداوم چرخه فقر و نابرابری به دلیل محرومیت زنان از تحصیل و کار. پیامدهای بین نسلی. کودکان شاهد خشونت اغلب این رفتارها را در زندگی خود بازتولید می‌کنند. مثلا می‌بینید در کانال‌های اشاری با وجود این که کودک داره تماشا میکنه، همسر خودش رو، زن خودش رو کتک میزنه و این بچه نمیدونه اینا همش دارن فیلم بازی میکنن یا هر چیزی. این رفتار رو یاد میگیره و فکر میکنه مرد باید همچین کاری رو انجام بده و وقتی بزرگ میشه به زن خود احترام نمیگذاره. کاهش کیفیت تربیت نسل بعد به دلیل تأثیرات منفی خشونت بر مادران. بذارید من یک داستانی رو بهتون بگم. حدود 4 سال پیش بود. یک خانومی حالا داخل روستای ارمند که نزدیک شهرستان لرگان هستش، با کسی که دوستش داشته فرار میکنه و بعد از اینکه برادرهای اون دختر پیداشون میکنن، حالا دختر رو میارن و متاسفانه دار میزنند و اونو میکشن. و جالبش هم اینه که هیچ مجازاتی برای اون فرد، برای برادر اون دختر
صادر نشد و فقط چند ماه داخل زندان بود و بعد از اینکه پدر و مادرش رضایت دادن و کارهای قانونی رو انجام دادن از زندان آزاد شد. من داخل همچین شهرستانی دارم زندگی میکنم، شهرستانی که واقعا نقطه به نقطهش زبانهای این شهر رو داره اذیت میکنه. خب دوستان، حالا ببخشید من یه ذره احساساتی شدم، ولی واقعا وقتی بهش فکر میکنم میبینم حق زبانهای ایرانی یا اشایری این نیست. دوستان، من این چیزایی رو که واسه تو گفتم مختص زوامع اشایری و روستاهای دور افتاده بود، ولی در شهرهای بزرگ این گونه نیست. زن میتونه از حق خودش دفاع کنه و حتی از شوهر خودش شکایت کنه. دوستان، من برم یه ذره آب بزنم صورتم. دوستان، به چند تا از سوالات شما دوستان عزیز پاسخ بدم و شاید تایم این ویدیو نسبت به بقیه ویدیوها کمتر باشه، چون از شدت خستگی واقعا نتونستم از خواب بیدار بشم و برم بیرون فیلم برداری کنم. از این بابت ازتون عذرخواهی میکنم. نوشته آیا یک زن متأهل میتواند ازدواج موقت کند؟ خیر، نمیتونه و فقط مردان متأهل یا مردان مجرد میتونن ازدواج موقت انجام بدن. آیا میتوان در هر زمان یا فقط هنگام طلاق مهریه را مطالبه کرد؟ دوست عزیز، مهریه عند المطالبه است، یعنی هر موقع که یک خانم میخواست میتونه مهریه خودش رو طلب کنه و از شوهرش بگیره، حتی اگر طلاق نگیرن. جالبه چرا در اشاعره مرد کسل وجود ندارد؟ چه زن و چه مرد همه پرمو هستن. میشه بگید به سرتون چی میزنید؟ من واقعا به سرم چیزی نمیزنم و فقط یک شامپو نهایتش و یک حالنده دهنده مو. اینکه کسل هم وجود داره، ولی خب کسل ها هنوز کانالی در یوتیوب ایجاد نکردن که شما بتونید اونها رو ببینید. حالا دایی خودم، چند تا از دایی های خودم خودشونم کسل هستن. چه کسی این شیرینی ها رو درست می کند؟ و این داخل شیرینی فروشی ها چه شیرینی می فروشن، اغلب خودش مغازه ها این شیرینی ها رو تولید می کنن. چه شیری در فروشگاه های ایران فروخته می شود؟ گاو یا بز؟ گاو فروخته میشه، شیر گاو. آیا اصل نام شما از پدر بزرگ مریم مادر حضرت عیسی می باشد؟ بله. اینا شما رو با تاکسی اشتباه گرفتن معلمان. من که خودم میخوام برم مدرسه و برگردم، معلم ها رو همراه خودم هم میبرم
ولی خب تنها خواسته من اینه که سر وقت باشم و هنگام رفتن به مدرسه منو اذیت نکنم. و این چه در این باره هم باشون حرف زدم و گفتن از این بعد سعی میکنیم سر موقع سوار ماشین بشیم. سربازی رفتی کسانی که حالا در دانشگاه فرهنگیان چه مختص معلمان آینده هستش تحصیل میکنن از رفتن به سربازی معاف هستن و به ازای 2 سال درس دادن میتونن از سربازی معاف بشن و کارت پایان خدمت خودشون رو از دولت بگیرن. این چه ناسوپی است؟ از چه چیزی تشکیل شده است؟ خب اینو باید از اون سوپ فروشی بپرسم تا دقیقا بگه. میخواهم بدانم آنجا چه ساعتی تاریک میشود. احساس میکنم روزها آنجا به طرز وحشتناکی کوتاه است. بله، روزها داخل منطقه که کوهستانی هستش کوتاه است و حدود ساعت 5:30 عصر هوا تاریک میشه. دوستان، حالا من تمام پیام های شما رو میخونم و این چه میبینین من نمیتونم به بعضی از سوالات جواب بدم، خاطر این چه واقعا نمیتونم، چون حالا خاطر امنیت جانی هستش. از این بابت ازتون معذرت میخوام، امیدوارم منو درک کنید. خب حالا چون میخوام فردا حالا کمی بیشتر استراحت کنم و الانم واقعا بازم خسته هستم، تایم ویدیو رو میخوام کمتر کنم امشب. البته امیدوارم هر کجای جهان هستین، داخل هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدارتون. پنجه عقاب نمیشه این آبی میگه شکل پنجه عقاب. پنجه عقاب اینه ها، این سنگه تشبیه شده به پنجه عقاب، شکل پنجه عقاب این بالایی است.
دوستان این محوطه از غار تالار آزادیه. عمق آب این تالار نزدیک به 14 متر، ارتفاع سقف تا سطح آبش هم 16 متره. این برآمدگی سمت چپ دیوار شبیه به سوسمار یا تمساح سنگیه. این برآمدگیه. قسمت جلو چشم و دهن سوسماره، اونجایی هم که خم شده شبیه دم میشه. این سوسماره به طول 11 متر از 14 تا لایه ساخته شده که هر لایه برمیگرده به 1 میلیون سال پیش. خدمت کلی این غار 190 میلیون ساله. دوره دوم زمینشناسی ژولوژیک دمای آب اینجا 12 درجه است، دمای هوا 16 درجه. زمستون، تابستون، بهار، پاییز کلا ثابته. داخل این غار هم کلا موجود زنده نیست چون راستاق وجود نداره. داخل آبش هم چیزی برای خوردن پیدا نمیشه. 70% آب اینجا سفره‌های زیرزمینیه، 30% رو زمستون برف و بارون تامین میکنه. تنها چیزی که اینجا متغیره فقط سطح آبه. شما تو 4 ماه فصل سالم تشریف بیارید دمای آب و هوا اینجا ثابته. توی فصل زمستون برف و بارون که میباره بالای کوه از سقف این غار چکه میکنه. همین چکه ها باعث میشن این سنگای سفیدی که میبینید بالای سرتونه هر 100 سال 1 میلیمتر بر اثر رسوب‌گذاری آهکی رشد کنن. 2100 متر تا 2150 متر دوستان ما از سطح دریا بالاتریم. این غار رو به سرپایینیه. تو این روستاهای دور اطراف ما هر چقدر چاه عمیق بزنن سطح آب این غار آروم آروم يساعدك ابو احمد، يساعدك على الظهر.
Vallahi yollarlar lan. من نرون نمیدونم چون مسافر بارسın çok sınav Şey de özüye işler. Tevakkusu çok da sen ne? Ala sen olan Kudayla Vallahi vermem. Ben özüm o harekatı kurmam tarafa. Beşi.